أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا كريز برمد يا الزبر يا أي يا بشجو يا أيو هذا باللمحل يا أيها لام زبلا زازير يازي لازي نون زبنا لازینا الکڑی زبرا میم زبر مام آما نون پیشتا نت آمانت تا زبرتا قف پیشلم کل تقل آمانت تقل لم کڑی زبلا ها زبرها آمانت تقل لاها وزبوا زازبزا وازا رب پیشوارو وازارو میم زبر ما بازربا قاضر کی باقی یا زبر یا باقی یا میم زیر می نون زبرا نر می نر رازیری می نر ری با کڑی زبر مد با می نر ری با علی زینون ان قف پیشنون کن تا پیشمیم تم کنتم می پیشم دا مک میم زیر می مک می نون زیریانی مک مینی نون زبر نا مک مینینا